امام حسین میدونی برای چی شهید شد؟ شما وقتی بهتون میگن اخلاق اجتماعی یاد چی میفتی؟ اگر یک کسی با من بد اخلاقی کرد او را ببخشم، اگر یک کسی به من خوبی کرد او را تحویل بگیرم و تشکر کنم. همین. یعنی شما فکر میکنید برای این 124,000 پیغمبر باید بیاد و بکشنشون؟ تو یعنی بدون دین و خدا و پیغمبر خودت نمیفهمیدی اینا یعنی چی؟ اینها هست، ولی اینها نه در یک روابط آزاد اجتماعی، در یک روابط تشکیلاتی اجتماعی. شما خیلی زرنگ تشریف داری، با هیچکی کار تشکیلاتی نمی کنی، رفاقت و لبخند تو برای همه حفظ کردی. مردی با یکی برو تو تشکیلات، اشکال پیش اومد تو روابطتون، تشکیلات رو به هم نزن، به نفع رفیقت کوتاه بیار. شعبه نزن بعد چند وقت دیگه. و اینا زود اختلاف نظر پیدا میکنن. خب از الان اخلاق اجتماعی رو شروع میکن. در یک تشکیلات عضو کدوم تشکیلاتی؟ ما تشکیلاتی کار نمیکنیم، میدونی ما یه نفری کار میکنیم. به به، آدم خودخواه، فرعون کوچک. ببین خالی نبند. اخلاق اجتماعی خوبه، فریب داریم، مگر اینکه بری تو تشکیلات اخلاق اجتماعی خوب باقی بمونه. آقا منظورتون اداره است، سازمانه؟ نه عزیز دلم، اونجا مسئول همه کارا مدیره. تو اونجا احساس مسئولیت نمی کنی، میگی آقای رئیس اداره کار من چیه؟ بگو من برم خوشگل انجام بدم، یا من به بقیهش کاری ندارم. من میگم تشکیلات هیئت، تشکیلات یعنی چی؟ همه احساس مسئولیت میکنن، همه مشارکت دارن، همه خودشون رو مسئول میدونن، همه رأی دارن، همه دلسوزی دارن. چرا با یه گروهی یه جایی کار نمی‌کنی که این رفیقت هی تو رو اذیت کنه، هی لبخند بزنی، هی اذیت کنه، هی لبخند بزنی، هی سیخونک بزنه، هی لبخند بزنی، هی کار تو رو ضایع کنه، هی لبخند بزنی تا رشد کنه؟ نه آقا، اونجوری آدم دغمرگ میشه، اینجوری آزاد بهتر، اخلاق بهتر رعایت میشه. اگه خواستید یه روزی رشد بفرمایید و به درد امام زمانتون بخورید، تو تشکیلات روابط اجتماعی خودتون رو امتحان بکنید. نه ما یه نفری منتظریم آقا چی بگه اجرا کنیم. فایده نداره. متوجهی؟ ولایت تک تک افرادی که از او حرف گوش میکنن نمیخواد. فایده نداره. متوجهی؟ تشکیلات‌های بزرگ که از او تبعیت میکنن میخواد. اصلا پیش امام که آدم تنهایی نمیره که. یا ایها الذین آمنو اصبروا و صابروا و رابطوا. اصبروا یعنی چی؟ یعنی تک تکتون اهل صبر باشید. صابروا یعنی چی؟ با هم صبر کنید. با هم صبر کنید، تشکیلات لازم دارید. رابطوا یعنی چی؟ نیروهای خود را روی هم بریزید، با هم از ولایت تبعیت کنید. امام حسین میدونی برای چی شهید شد؟ برای اینکه دوستانش با هم تشکیلاتی بلد نبودن کار بکنن.